فقط یک چیز از خداحافظی بدتر است: فرصت خداحافظی پیدا نکردن. این زخم همیشه تازه میماند و هرچه نگفته ای و هرچه نکرده ای تا ابد عذابت میدهد. در هر چهره بیگانه او را میبینی، در هر لحظه بعد از او به خودت میگویی اگر آن آخرین بار این کار یا آن کار را کرده بودم، اگر این یا آن کلمه را گفته بودم. در نهایت میفهمی فقط یک کلمه بود که میخواستی بگویی: دوستت دارم. این آن نگفته از دست رفته است و آن بوسه ها که بر دست و صورتش ننشاندی و دیگر فرصتی برای هیچ کدام اینها نخواهد بود. دنیا یک لحظه بود و تو آن لحظه را باختی. آنکه این فرصت را از دست داده بازنده ابدی خواهد بود.